وقتی انسان به صورت منصفانه این مسئله را ارزیابی بکنه، حقیقتا واقعیت امر خلافی را نشان میده. الله تبارک و تعالی به خاطر سعادت دنیا و آخرت انسان ها دین را نازل کرده. اسلام برنامه است برای زندگی دنیوی انسان ها و راه است برای رسیدن به سعادت اخروی. یعنی زندگی دنیوی آمده هر دی کار را بر انسان، دین آمده هر دی کار را بر انسان میکنه. دین نیامده که با دنیا دشمنی بکنه، دین آمده تا زندگی دنیا را تنظیم بکنه. یعنی انسان در زندگی دنیا هم عزتمند باشه، با آبرو باشه، با راحتی زندگی بکنه، انسان خیر باشه. کلی برنامه ها را اسلام آورده و باز با تعقیبی برنامه هایی که اسلام در زندگی دنیای انسان داده، انسان را به سعادت اخروی میرسانه. اما وضعیت مسلمان ها چرا این گونه هست؟ علت در کجا هست؟ علت حقیقی این مسئله را رسول الله صلی الله علیه و